سلام به همگی، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. شیرینی رز نارگیل زعفرونی یه شیرینی خوشمزه نارگیلیه که در کنار زعفرون یه طعم بی اندازه خوشمزه ای داره. این شیرینی خوشمزه نارگیلی بسیار مناسب عید نوروز و پذیرایی از مهمون هاست. برای آموزشش لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شیرینی رز نارگیلی زعفرونی ابتدا 200 گرم پودر نارگیل رو داخل ظرفی میریزم. 60 گرم آرد رو هم اضافه میکنم. به 70 گرم شکر احتیاج داریم، اون رو هم میریزم. 50 گرم روغن صاف قنادی رو اضافه میکنم و همچنین 3 عدد تخم مرغ رو هم میریزم. نوک قاشق چایخوری وانیل و نصف قاشق چایخوری پودر هل اضافه می کنم و در نهایت مقداری زعفرون دم کرده غلیظ. حالا شروع به هم زدن می کنم تا همه مواد با همدیگه مخلوط بشن. و برای اینکه بهتر مخلوط بشن بقیه کار رو با دست انجام میدم. شروع به هم زدن میکنم تا خمیر شیرینی رز نارگیلیمون به این اندازه غلظتش برسه. من از این ماسوره برای درست کردن شیرینی رز نارگیلی استفاده میکنم. مقداری از مواد رو داخل قیف میریزم. و حالا با قیف شروع به پایپ کردن شیرینی رز نارگیلی زعفرونی داخل سینی فرم می‌کنم. من برای تزیین شیرینی ها از مقداری مغز گردو استفاده کردم. یک قاشق غذاخوری شربت بار به گردوها اضافه می کنم و با گردوها مخلوط می کنم و بعد 1 عدد گردو روی هر یک از شیرینی ها قرار میدم. بعد از اینکه همه شیرینی ها رو آماده کردیم، سینی فر رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد حدوداً به مدت 15 دقیقه قرار میدیم تا شیرینی ها کاملا بپزن. توی این فاصله بریم برای آماده کردن شربت بار. 1 لیوان شکر رو به همراه نصف لیوان آب داخل قابلمه میریزم و از 1 برش لیمو برای این شربت استفاده می کنم. صبر می کنیم تا به جوش بیاد. زمانی که به جوش اومد 10 الی 15 دقیقه زمان می گیریم تا شربت بجوشه و به قوام برسه و در آخر مقداری زعفرون دم کرده به شربت اضافه می کنم. شربتمون آماده شد. من لیمو رو از داخل شربت بر می دارم و حرارت رو خاموش می کنم. بعد از حدوداً 15 دقیقه شیرینی هامون کاملا پخته شدن و من شیرینی ها رو از داخل فر بیرون میارم. شیرینی ها رو داخل ظرفی میچینم و صبر میکنم تا کمی خنک بشن. در این مرحله برای اینکه عطر گلاب داخل شربت حفظ بشه 2 قاشق غذاخوری گلاب به شربت اضافه میکنم و هم میزنم. و بعد شربت ولرم رو روی شیرینی های سرد میریزم. شیرینی های رز نارگیل زعفرونی بسیار زیبا، جذاب و خوشمزه ما آماده شدند. پیشنهاد میکنم این شیرینی های بسیار خوشمزه رو در عید نوروز برای پذیرایی از مهمون هاتون آماده کنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت بنویسید و برای دیدن آموزش های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از اینکه تا آخر این ویدیو با من همراه بودید بی نهایت سپاسگزارم.